هر وقت میلت به غذا نکشید، این شامی لپه خوش‌طعم و لذیذ رو امتحان کن. با اکوکوک همراه باشید. یه پیمان لپه‌ای که 2 ساعت خیس کردید و به همراه 1 عدد سیب زمینی و 2 پیمان آب داخل قابلمه بریزید. اجازه بدید نیم ساعت بپزه تا آبش کشیده بشه. داخل غذاساز بریزید. یک عدد پیاز، 200 گرم گوشت چرخ کرده، یک قاشق چایخوری نمک، زردچوبه و فلفل سیاه اضافه و خوب میکس کنید. یک عدد تخم مرغ اضافه و ترکیب کنید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. با دست خیس به اندازه 1 نارنگی از مواد بردارید. به این صورت شکل بدید و وسطش رو سوراخ کنید. داخل تابه‌ای که روغن ریختید بچینید و 2 طرفش رو سرخ کنید. کنار ترشی خیلی به دل میشینه. بافتش هم سبک و پوکه. نوش جان. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد.